چرا همون طلایی که خریدم و موقع فروش ازم ارزون تر میخرن؟ طلا فروشا موقع فروش طلا اول قیمت لحظه‌ای طلای 18 عیار رو بررسی میکنن. بعد اجرت ساخت و 7% سود فروشنده رو محاسبه میکنن و روی مجموع سود و اجرت 10% مالیات اعمال میشه. در نهایت عدد به دست اومده از اجرت، سود و مالیات به قیمت خام طلا اضافه میشه و در وزن طلا ضرب میشه. حاصل این اعداد همون قیمت نهایی خرید طلا از طلا فروشه که روی فاکتور هست. اما موقع فروش فقط خود طلا حساب میشه، نه چیزای دیگه. یعنی اجرت ساخت، سود فروشنده، مالیات و آویزهای غیر طلا کنار گذاشته میشن. با این حال مبلغی که دریافت میشه معمولاً کمتر از انتظاره، چون طلا فروش برای ساخت طلای جدید باید طلای قدیمی رو ذوب کنه و این مرحله باعث کاهش وزن طلا میشه. به همین دلیل طلای دست دوم با خلوص 740 خریداری میشه، چون وزن نهایی بعد از ذوب کمتر از وزن اولیه است.